أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين اللهم اللهم صل على صل على محمد محمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خوب هستید همه شما دوستان و عزیزان. بھلے الحمدللہ خوب من خوب خوبی. منم خوب هستم متشکرم. خانواده همه شما دوستان خوب هستند. بھلے خوب هستند. بھلے شما چه خبر؟ آنا خوب هستند. شب همه شما دوستان بخیر. شب شما هم بخیر شما آقا. هم بخیر. انشاءاللہ وقت خوبی و زندگی آرامی داشته باشید. شما هم همچنین آقا. سلامت باشید. زنده باشید. خب دوستان صدای من میرسد به همه شما دوستان؟ بله سلامت باشید. خب بله خب دوستان شما خوب هستی؟ آفرین زهرا، عالیه فاطمه، گل ناز فاطمه خانم، سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا، خوبم. شما خوبی؟ منم خوب هستم، ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ آنها خوبن. خانواده شما چه خبر آقا؟ آنا خوب هستن. شما الان چه کار میکنی؟ من الان سر کلاس هستم آقا. شما چه کار منم میکنید؟ سر کلاس هستم. مرشی حسین شما چطور؟ سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا، خوبم ممنون. شما خوبی؟ منم خوب هستم، ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنا خوبم. خانواده شما چه خبر؟ آنا خوب هستن. شما بفرمایید شام خوردی شما؟ نه آقا، الان شام نخوردم. من بعد از کلاس شام میخورم انشالله. شما خوردین؟ بله من شام خوردم. خانم ارم کیانی سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا جی. بلی من خوبم. شما خوب هستی؟ منم خوب هستم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها خوب هستن. خانواده شما چه خبر؟ آنا خوب هستن. شما الان چه کار میکنی؟ من الان سر کلاس هستم، به شما صحبت میکنم. بله شما بفرمایید حالتون خوبه؟ الحمدلله خوبم. ممنون آقا جی. سلامت باشید. خب شام خوردی؟ نه الان نخوردم، کمی دیر بعد میخورم. خدا شما خیرت خوردید بده. شام؟ بله من شام خوردم. خب روزمین گودوانی سلام، شما خوب هستید؟ طاهر بتول، روزمین گودوانی، سما فاطمه رضوی سلام، شما خوب هستید؟ سما فاطمه سلام، شما خوب هستید؟ خوبم ممنون. حال پدرتون خوبه؟ بله آقا، کم کم خوبه آقا. انشالله خدا شفا میده. دوستان پدر سما فاطمه رضوی دیشب یکم مریض شدن و حالشون خوب نیست. چند بار پیش دکتر بردن. بله خب دوستان برای پدر ایشون و همه کسانی که مریض هستن همه دوستان دعا بفرمایید انشاءالله. حتما پدرشون خیلی مریض شدن و دوستان همه شما بله از شما دوستان میخواهیم شما دعا کنید برای همه کسانی که مریض هستند و برای نشاط فاطمه هم انشاءالله دعا کنید. دوستان نشاط فاطمه هم یکم مریض هستند، حال خوبی ندارن و پدر سما فاطمه رضوی و دیگر کسانی که مریض هستند برای همه دوست بله برای همه انشاءالله دعا بفرمایید انشاءالله. خدا به زودی ناراحت نباشید. سما فاطمه نگران نباشید انشاءالله. خدا به زودی شفا میده انشاءالله. حتما خدا انشاءالله شفا میده. فقط شما نگران نباشید. خب تو صدای من میرسد به همه شما دوستان؟ بله آقا. بله تعظیم فاطمه سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا، خوبم ممنون. شما خوب هستید؟ من هم خوب هستم ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ بله آقا، آنها خوبم. خانواده شما چه خبر؟ خوب هستن. شما امروز چه کار میکنید؟ بله معرفی میکنم آقا. معرفی میکنید؟ بفرمایید معرفی کنید. لطفاً خودتان را معرفی کنید. بله
سلام آقا سلام خارم اسلام تعلیم فاطمه اسمن علیهند هستم و با خانواده‌ام در مبارکپور زندگی میکنم. من الان سر کلاس هستم و خودم را معرفی کنم. اسم پدرم محمد است و ایک ہم مادرم بلند حرف پہ نہیں آپ پدرم صدائے کارمند پوچھیں گے است و صحیح بس اسم پدرم محمد است و مادرم شکیمی است. پدرم کارمند است و در دفتر کار میکند و مادرم خانه‌دار است و همسایه‌دار است. در خانه ما 4 نفر زندگی میکنند. من یک خواهر دارم اسم خواهرم اسحاق فاطمی است. من و خواهرم طلبی حوزه علمی امام حسن عسکری علیه السلام هستیم و کتاب دوم را میخوانیم. من و خواهرم به خاطر یاد گرفتن زبان فارسی به کلاس میآییم و از شنبه تا چهارشنبه به صورت مجازی درس فارسی یاد میگیریم، ولی پنجشنبه و جمعه درس یاد نمیگیریم چون آن روز کلاس تعطیل است. من و خواهرم هر روز قبل از آمدن به کلاس درس مرور میکنیم به سبب اینکه استاد ما گوید که قبل از آمدن به کلاس حتما درس بخوانید. به همین سبب سعی میکنیم که به نصیحت‌های استاد ما عمل میکنیم. خواهرم دیدن طلوع آفتاب را خیلی دوست دارد چون هر روز صبح روی پشتبان تفریح میکند و در آسمان نگاه میکند. برای اینکه آن وقت هوا خیلی خنک است من امروز در صبحانه چای و آملت پختم و در نهار غذاهای گوناگون پختم. خانواده من بعد از خوردن نهار بیشتر وقتها ماست میخورند. خواهرم هم بریانی دوست دارد و هم بستنی، ولی برادرم نه بریانی دوست دارد نه بستنی چون ایشون کریلا دوست دارد. من معمولا کسترد آماده میکنم و در کسترد میوه های مختلف مانند سیب، موز، توت فرنگی، پرتقال وغیرہ چیزها پوست میکنم و خورد میکنم و در کاسه میریزم. من و خواهرم در شبانه روز چند ساعت مطالعه میکنیم و مباحثه میکنیم. من این شب که زمینی حاصل میکنم و در ماهیتابه سوخت میکنم. من و خواهرم هر شب صبحهای شام تهیه میکنیم و خانواده هم شام میخوریم. تمام شده. احسن خیلی خوب بود متوجه هستی دوستان سائم بطور هم اومدن بله سائم صدای من میرسد بله آقا حالتون سلام خوبه علیکم. وعلیکم السلام خب قاضی فاطمه شما قصدت هم درست میکنی بله بالکل قصدت سے یاد آ گیا ابھی غدیر کے دن لڑکوں نے پیسے اکٹھے کر کے 1400-1500 روپے خود سے کسٹرڈ بنانے کی سوچی رات کو سب کچھ کر کے اٹھا کے انہوں نے گرم گرم ہی سب ڈال کے پھل سارے اور فریج میں رکھ دیا ایسے کل تک وہ بھائی پھل دودھ کے اندر بھیگے ہوئے ڈائریکٹ گرم کھولتا ہوا آپ نے فریج میں رکھ دیا کل تک فوڈ پوائزن ہو سکتا ہے سارا 1500 روپے گئے بالکل ایسے تو نہیں بناتی آپ کسٹرڈ جیسا لڑکوں نے یہاں بتایا تھا کہ منہ بھی نہیں لگایا کسی نے بیچاروں نے کسٹرڈ سے یاد ہے میں نے کہا کہ اس لیے کہتے ہیں کہ خود سے نہیں گھسنا چاہیے پہلے پوچھ تاچھ کر لیتے ہیں کہ کیسے کرنا ہے کیا کرنا ہے انہوں نے 1400-1500 روپے خراب کر دیے سارے پھل ایک ساتھ ڈال دیے اس کے اندر کاٹ کوٹ کے بھائی دیکھو بھائی رات بھر بھیگیں گے وہ پھل سب کی تاثیر الگ وہ گل جائیں گے عجیب ہو جائے گا کسٹرڈ بنانے چلے تھے نقصان کر رہے تھے شما ہم انطور کسٹرڈ تو اس میں کنی قاسم فاطمه صدای من میرسد دوستان بله آقا. بله آقا. اینجا فرمایید دوستان کوئی بول نہیں رہا آپ لوگوں میں سے بتائیے آپ سب لوگوں کو اتنے دن میں اتنا تو پتہ لگ گیا ہوگا نا جب میں شروع میں بات کرتا ہوں بالکل جواب کوئی نہیں دیتا تو میرا عجیب سا کیفیت ہو جاتی ہے بتائیے میں کہہ رہا ہوں صدای من میرسد متوجہ ہستی تمام میں ایک آدھ کوئی بول رہا ہے میری پوری کلاس خراب ہو جاتی ہے آپ کو نہیں سمجھ میں آتا میری پوری کلاس خراب ہو جاتی ہے اگر شروع میں ہی آپ لوگ ایسا کر دیتے ہیں تو میں بول رہا ہوں تو بول ہی نہیں رہا ہے ایسا جیسے زبردستی بٹھا رکھا ہے کلاس میں آفرین صحرا علی فاطمه گل ناز فاطمه شما چرا حرف نمیزنید دوستان عرشی حسین بله آقا بله یکم بلند حرف بزنید اینجا دقت می‌فرمایید
بله آقا. بله آقا. ما چه ما دست داریم. تحسین فاطمه بله انسان انسان چه دارد؟ انسان دست دارد. پار چه دارد؟ پارچ دسته دارد. بله دیکھیں ملتے جلتے ورڈ ہیں لیکن فرق سمجھیے گا دست دستے پا پائے چشم چشمے دندان دندانے ریش ریشے شاخ شاخے دست ان ما دو تا دست داریم بله پارچ چه دارد؟ پارچ دسته دارد. بله ما چه داریم؟ ما پا داریم. ما چند تا پا داریم؟ ما دو پا داریم. صندلی چند تا پایه دارد؟ انسان و حیوان چه دارد؟ انسان و حیوان انسان و حیوان چشم دارد بله متوجه هستی؟ بله آقا. در جنگل در کوها یا کوه چه دارد؟ در چشمه دسته ما چه داریم؟ ما دندان داریم حرف سین چند تا دندانه دارد؟ حرف سه تا دندانه دارد بله من چه دارم؟ شما ریش دارد. درخت چه دارد؟ درخت ریشه دارد. بله خیلی خوب نگاه می‌فرمایید؟ بله آقا. بوس چه دارد؟ بوس چه دارد؟ بود شاخ دارد. درخت چه دارد؟ درخت شاخ دارد. فرق یاد رہے گا دست یعنی ہاتھ دستے یعنی ہینڈل پا یعنی پیر پائے یعنی اسٹول وغیرہ کے میز وغیرہ کے جو پائے ہوتے ہیں چشم یعنی آنکھیں چشمے یعنی چشمہ دندان یعنی دانت دندانے یعنی شوشے ریش یعنی داڑھی ریشے یعنی جڑ شاخ یعنی سین شاخے یعنی ٹہنی متوجہ اس کی دوستان بله آقا. خیلی خوب دوستان ایمان زهرا سلام شما خوب هستی؟ ایمان زهرا ایمان علیه السلام خوب هستی شما؟ بله آقا من خوب هستم. شما خوب هستید؟ منم خوب هستم. خانواده شما خوب هستن؟ بله انا خوب هستم. خانواده شما چه خبر؟ آنا خوب هستن. شما الان چه کار میکنی؟ من الان در آشپزخانه هستم آقا. با خانواده‌ام کباب سرخ میکنم. برای خانواده من کباب میکنی بابا. بله آقا. خب علی حسین سلام شما خوب هستی؟ بوسینه عرشی حسین سلام شما خوب هستی؟ سلام آقا خوبم ممنون شما خوبید؟ خوبم ممنون خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها خوبن خانواده شما چه خبر؟ خوب هستن. خب شما امروز چیزی بیان میکنی؟ بله آقا درباره عید غدیر بیان میکنم. بله بفرمایید درباره عید غدیر بیان کنید. سلام آقا سلام. یکم بلند حرف بزنید بلند حرف بزنید. بسم الله الرحمن الرحیم. اولین حج پس از فتح مکه آخرین حج پیامبر اکرم است که در ذوالحجه 10 هجری انجام شد. ایشان یک وضعیت دیده‌ای دارد. این حجی است که تعداد مسلمانان او حج کردند بیشتر از 100,000 نفر بود. پس از حدود 125,000 حدود 125,000 سوالات تھے نا؟ بله حدود 125,000 بود. پس از اعمال حج در مکه حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم
به مدینه برگشت. اصحاب همراه ایشان بودند. وقتی که این کاروان به محل غدیر خم رسید، حضرت جبرائیل از حضرت طرف مدینه برنگشتن بعد از اتمام حج، وقتی حج تمام کرنے کے بعد وقتی به جحفه رسیدن، مقام جحفه غدیر خم، جایی که سه راه بود، بله چهار راه برای چهار راه بود، یک چهار راهی بود، آنجا مردم را جمع کردن، بله یک جا، بله حکم توقف دادن. بله. حضرت جبرائیل علیه السلام از طرف پروردگار این پیام آورد که ای پیامبر، آنچه را که پیش از این به شما گفته ایم اکنون اعلان کنید. ایشان به جبرائیل خود فرمودند که قوم من باور را نخواهند کرد و از این رو احساس خطری میکنم. جبرائیل برگشت و دوباره پیام آوردند که اعلان کنید که پروردگار عالم شما را از شر مردم محافظت کرد. از شر دشمنان محافظت کرد. میکنند. از شر دشمنان محافظت میکنند. پس از شنیدن این خبر ایشان منبری از کجاوه های شتر ساخته شده. پالان شتر درست کردن. پالان شتر ساخته شده بود. ایشان هنگام ظهر تمام جمعیت را در صحرا متوقف کرد. کسانی که جلوتر رفته بودند به عقب فراخواند و منتظر کسانی که پشت سر ماند بودند. وقتی حدود 125,000 مسلمان جمع شدند، ایشان یک خطبه خواند و در آن فرمودند که من زودی از این دنیا خواهد رفت. به زودی یعنی جلدی، به زودی من از میان شما میروم، به زودی من از میان شما میروم. به زودی یعنی قریب، جلدی. پس از آن پرسید که شما مرا حاکم خود می دانید یا نه؟ نه، یعنی آیا من بر نفس و جان شما اولویت و برتری دارم یا نه؟ ہمیں گفتن بلے شما برنبا بلے ہمیں یک صدا گفتن بلے. ایشان گفت خوب، هر کسی که من مولایش هستم این علی مولایش هست. و گفتند این جمله علی را با هر دو دست گرفت و آنقدر بالا برد که خود پشت سرپناه پشت سرش ماند. به این معنا که وقتی من در مقابل شما نیستم علی باقی خواهد ماند. تمام شده. احسن، خیلی خوب بود. دوستان اینجا دقت می‌فرمایید؟ همه شما دوستان؟ بله آقا. بله آقا. بله اینجا دقت کنید. اینجا دقت کنید. بله. به وسیله یعنی اس کے ذریعے سے. بله دوستان دقت می‌کنید. ما به وسیله چشم چه کار می‌کنیم؟ ما به وسیله می‌بینیم. ما به وسیله چشم می‌بینیم. ہم آنکھوں کے ذریعے سے دیکھتے ہیں. ما به وسیله انسان به وسیله گوش چه کار می‌کند؟ به وسیله گوش انسان به وسیله گوش
چه کار میکنن؟ میشنود میشنود. بله یا مثلا ما به وسیله گوش میشنویم. ما به وسیله بینی چه کار میکنیم؟ نفس میکشیم. ما به وسیله بینی چه کار میکنیم؟ نفس نفس ما به وسیله بله. سما فاطمه رضوی بله سما فاطمه هستی؟ چرا ناراحت هستی؟ ناراحت نباشید، نگران نباشید، درس بخوانید انشاءالله ذهنتون خوب میشه. خیلی خوب. به وسیله بینی ما چه کار میکنیم؟ ما به وسیله بینی صائم بطول نفس میکشیم. بله نشاط فاطمه تحسین فاطمه صدای من میرسد؟ بله آقا. بله. ما به وسیله دست چه کار میکنیم؟ ما به وسیله دست ما به وسیله دست ظرف میشوییم. ما به وسیله دست ظرف میشوییم. لباس میشوییم. لباس میشوییم. بله کارهای خانه انجام میدهیم. به وسیله دست تمام کارهای خانه انجام میدهیم. به وسیله مادر به وسیله دست چه کار میکنن؟ مادر به وسیله دست کتک میزنن. کتک میزند. لگد و با وسیله پا لگد میزند. به وسیله پا. خب ما به وسیله دست بله بفرمایید نرمی و زبری را حس میکنیم. نرمی و زبری را زبری چیزها کنیم. یعنی ما به وسیله دست نرمی و زبری چیزها را حس میکنیم. نرم چیزوں کو محسوس کرتے ہیں. نرم چیزوں کو فیل کرتے ہیں. نہیں کون بتائے گا؟ ما به وسیله دست نرمی و زبری چیزها را حس میکنیم. ہم اپنے ہاتھوں سے اور ہارڈ چیزوں کی نرمی اور آسان ہم اپنے ما به وسیله دست ہم ہاتھ کے ذریعے سے چیزوں کا سختی اور نرمی کو فیل کرتے ہیں، احساس کرتے ہیں. بھلے یا حس میکنیم یا احساس میکنیم. بھلے ما به وسیله پا چه کار میکنیم؟ راہ میرویم. ما به وسیله پا چه کار میکنیم؟ ما به وسیله پا راه میرویم. به وسیله دست نرمی و زبری چیزها را احساس میکنیم، حس میکنیم یا بله بفرمایید ظرف میشوییم، کارها را انجام میدیم. بله تو ما به وسیله زبان چه کار میکنیم؟ ما به وسیله ما به وسیله زبان حرف میزنیم، صحبت میکنیم. به وسیله زبان صحبت میکنیم. طعم و مزه غذا را احساس میکنیم. ما به وسیله زبان طعم و مزه غذا را احساس میکنیم. ہم زبان کے ذریعے سے کھانوں کا ذائقہ فیل کرتے ہیں. متوجہ ہستی دوستان یا نا؟ نور معصومے وہ بینا خروبینہ خانوم، ثنا سندرانی خانوم، تحسین فاطمه، ارشدی حسین، گل ناز فاطمه شما بفرمایید. متوجه هستید یا نه؟ بے وسیلے یعنی اس کے ذریعے سے، اس کے وسیلے سے. ماں بے وسیلے پا راہ می رویم. ماں بے وسیلے پا راہ می رویم. خیلی خوب. ہرم کیانی خانوم، خانوم عطرت صحرا، کنیز صحرا، زینب دار کاشر پور.
خیلی خوب. مریم فاطمه، تعظیم فاطمه و ایثار فاطمه، نایاب فاطمه. متوجہ ہستی دوستان یا نا؟ بله آقا. دقت بفرمایید. نام تصویر های زیر را بگویید. خب شما بفرمایید گل ناز فاطمه، این چیست؟ این مو است آقا. مو یا سر یا مو است یا سر؟ بله. این چیست؟ این گوش. و این گردن گردن. است. این چیز دوستان؟ رگ است. رگ. بله. خب آفرین زهرا، این چیست؟ گوشت. نه، انگشت این است. این ناخن است. ناخن است. بله. این چیست؟ استخوان. این چیست؟ بله. شما مغز داری؟ بله آقا. بله. دو تا مغز داری؟ خیلی خوب. این چیست؟ این ابرو است. این ابرو است. و این چیست؟ این چیست؟ نه، این موجه است. این موجه. بله آقا. بله. این چیست؟ قفسه سینه. قفسه سینه. این چیست؟ این چیست؟ بازو. این چیز قفداست. موج. ساعد. آرنج. این چیز؟ قلب است. بله. این قلب شماست؟ بله این قلب من. بله. این چیز؟ این ران است. ران. زانو. ساق. مچ پا. پاشنه. کف پا. لسه. دندان. زبان. لب. کلیه. لطفاً پاسخ دهید. متوجه هستی دوستان؟ سما فاطمه شما بفرمایید در صورت انسان چه چیزهایی وجود دارد؟ در صورت انسان بله چشم، گوش، لب، موجه، ابرو، بله سبیل، ریش و غیره وجود دارد. بله. شما بفرمایید ایثار فاطمه با زبان، چشم و گوش چه کار میکنید؟ آپ زبان، آنکھ اور کان سے کیا کرتی ہیں؟ من با زبان ہر صحبت میکنم، با چشم میبینم، با گوش میشنوم. تو بے وسیلے آپ چاہے بے وسیلے کہہ لیجئے چاہے با کہہ لیجئے ایک ہی بات ہے. وہ جو میں نے آج تک آپ کو سکھایا تھا نا بچے چیزی بازار بھی روی یعنی بچے وسیلے با یعنی بے وسیلے. بله با ایسے ہی شما با چشم چه کار میکنی یعنی بے وسیله چشم چه کار میکنی. بله خیلی خوب. خانم سنا سندرانی زانو و آرنج کجای بدن قرار دارد؟ بدن کے کس حصے میں موجود ہیں زانو و آرنج؟ زانو در انسان و آرنج در دست انسان قرار دارد. اگر انسان کی تھوڑی ہوتا ہے انسان ہٹا دیجئے. زانو در پا و آرنج در دست قرار دارد. بله. در شکم انسان صائم بطول در شکم انسان چه چیزهایی هست؟ یعنی در شکم انسان چه چیزهایی وجود دارد صائم بطول؟ بله بفرمایید در شکم انسان صائم صدای من میرسد؟ صائم طاهره شما بفرمایید در شکم انسان چه چیزهایی وجود دارد؟ در شکم انسان ناف، سینے. پیٹ کے اندر سینہ ہوتا ہے. معجزہ کر دیا آپ نے. تو پہلی بار سنا ہے کہ پیٹ کے اندر سینہ ہوتا ہے.
در شکم انسان کلیے بل معدے رود بزرگ رود کوچک جگر وغیرہ وجود دارد یا هست. بله در شکم انسان چه چیزهایی وجود هست؟ در شکم انسان کلیه، معده، جگر، روده بزرگ، روده کوچک وغیرہ هست. زبان و معده در کجا قرار دارند تحسین فاطمه؟ زبان در دهان و معده در شکم قرار دارد. یک دست چند انگشت دارد آفرین زهرا؟ یک دست 5 انگشت دارد. بله دست بعضی انسان ها 6 انگشت دارد. بله یک دست چند انگشت دارد؟ یک دست 5 انگشت دارد. ولی بعضی ها در دست بعضی ها 6 انگشت وجود دارد. درست گفتم؟ خیلی خوب. چه کسانی 6 انگشت دارند؟ خانم گل 6 انگشت دارد. خیلی خوب. دسته. خب انسان چند تا دست دارد؟ دسته پارچ و سطل چه دارند؟ پارچ و سطل چه دارند؟ بله. ما چند تا پا داریم؟ این صندلی چند تا پا دارد؟ پایه دارد؟ اس میں تو 3 ہی دکھ رہے ہیں. لگتا ہے توڑ ٹوٹ گیا ہے آگا ایک. ٹوٹا نہیں ہے وہ اس کی آڑ میں آ رہا ہے. چشم انسان و حیوان ہا چه دارن؟ انسان ها و حیوان ها چشم دارن. بله. چشمه کجا قرار وجود دارد؟ در این چیست؟ سین چه دارد؟ سین چند تا دندانه دارد؟ بله. این مرد چه دارد؟ این مرد چه دارد؟ این مرد ریش دارد. بله. این مرد ریش دارد. درخت چه دارد؟ گاو چه دارد؟ گاو چه دارد؟ درخت چه دارد؟ دوستان مال کیست یاد ہے؟ ہم نے مال پریکٹس کرائی تھی. من یہ 2 چرخے آبی دارم. من یہ 2 چرخے آبی دارم. این 2 چرخے آبی مال کیست؟ این دو چرخه مال من است. چرخه آبی مال من است. خیلی خوب. این 2 چرخه آبی مال من است. خیلی خوب. شما بخوانید. بله. کنیز زهرا لطفاً بخوانید. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. این اینک مال من است. یہ اینک میری ہے. وہ آن اینک مال برادرم صادق است. وہ اینک میرے بھائی صادق کی ہے. بله. میرے بھائی صادق کی ہے. مریم شما بخوانید. شماره 2. سلام آقا. وعلیکم السلام. یکی از آن دفترها سال قاهرم. بله یکی از این دفترها ان کاپیوں میں سے ایک میری بہن پروین کی ہے. بله پروین کی ہے. میری بہن پروین کی ہے. میری بہن پروین کی ہے. خوب شما بخوانید ایثار فاطمه شماره 3. این عصا مال کیست؟ یہ عصا کس کا ہے؟ این عصا مال پدر بزرگم است. یہ عصا میرے دادا کا ہے. بله ایثار فاطمه اهل مبارک پور شما بخوانید.
بلے آغا بسم اللہ الرحمن الرحیم. آیا آن خانے زیبا مال عباس ہے؟ آیا کیا وہ خوبصورت گھر عباس کا ہے؟ بلے آن خانے زیبا مال عباس ہے. ہاں وہ خوبصورت گھر عباس کا ہے. بھلے مانند مثال جیسے انہوں نے ڈیمو دیا ہے بے پرسی پوچھئے وہ پاسخگوئی جواب دیجئے. این انگشتر مال کیست؟ این انگشتر مال دوستم است. بله این انگشتر مال دوستم است. خب شما بفرمایید سما فاطمه رضوی این پالتو مال کیست؟ این پالتو مال برادر حسن است. این پالتو مال برادر حسن است. یہ پالتو کس کا ہے؟ پالتو یعنی لانگ کوٹ. یہ کوٹ حسن کے بھائی کا ہے. حسن کے زینب بھی این جامدادی مال کیست؟ زینب بھی این جامدادی مال برادر زاده هم ریحانه این جامدادی مال این برادر جامدادی زاده مال هم کیست؟ این جامدادی مال برادرم ریحانه برادر است. زاده هم ریحانه میری بھتیجی برادرزاده ریحانه هم کیه. ریحانه است. تحسین فاطمه این آپارتمان مال کیست؟ بله آقا این آپارتمان مال کیست؟ این آپارتمان مال عمویم است. گلناز فاطمه بسم اللہ الرحمن الرحیم. این مداد رنگی مال کیست؟ این مداد رنگی مال فرزندم جواد است. یہ فرزندم جواد است. بله یہ مداد رنگی یہ کلر پینسل کس کی ہے؟ یہ میرے فرزند جواد کی ہے. ہاں یہ میرے بیٹے جواد کی ہے. این مدادی رنگی مال کیست؟ این مداد رنگی مال شما فرزندی به نام جواد داری؟ بابا پہلے کو اس میں پشنگی دارد. خب شما بفرمایید صائم بطول شما بفرمایید شماره 5 این گلفروشی مال کیست؟ این گلفروشی مال آقای مهدی است. یہ پھول بیچنے کی دکان آقای مہدی کی ہے. آقای مہدی کی ہے. شاہد نظیر شما میخوانی یا روزمین گودوانی شما شاہد نظیر شما بخوانی. بله روزمین گودوانی شما بخوانی. این ساعت مچی مالکیست. این ساعت مچی مالکیست. سوال بھی کرنا ہے. این ساعت مچی مال پسرام محمد است. یہ رسٹ واچ میرے بیٹے محمد کی ہے. بله بدن انسان. بله دقت میں فرمائیں دوستان. مانند مثال جیسے انہوں نے ڈیمو دیا ہے جملے بگوئی. گوش ما به وسیله گوش چه کار میکنیم؟ ما به وسیله گوش میشنویم. بله ما بفرمایید نور معصومه ما به وسیله چشم میبینیم. به وسیله بینی چه کار میکنیم؟ بله میبوییم یا بو میکنیم یا نفس میکشیم. سانس بھی لیتا ہے انسان سونگتا بھی ہے. بله قلب ما به وسیله قلب چه کار میکنیم؟ ما به وسیله قلب نفس میکشیم. خون همه جای بدن میرسد. بله خون به همه جای بدن میرسد. خون به همه جان بدن میرسد. به وسیله قلب خون به همه جای بدن میرسد. دل کے ذریعے سے خون. بله ما به وسیله قلب عشق میکنیم. بله متوجه هستید؟ بله خون به وسیله قلب به همه جای بدن میرسد. ما به وسیله پا چه کار میکنیم؟ به وسیله پا راه میرویم. به وسیله دست چه کار میکنیم؟ کتک میزنیم. به وسیله زبان چه کار میکنیم؟ ما مزه غذا ما به وسیله قلب قضاوت میکنیم. به وسیله قلب قضاوت میکنیم. بله بله درست آیا.
بھلے بے وسیلے قلب قضاوت میکنیم. خب دوستان بفرمایید ما به وسیله زبان با واژه‌های داخل کمانک کامل کنید. به وسیله واژه‌های داخل کمانک کسی کے دیگران را دوست دارد، جو دوسروں کو پسند کرتا ہے، دوست رکھتا ہے، وہ بے آنها کمک میکنه، اگر وہ ان کی مدد کرتا ہے کیا کہتے ہیں؟ بله کسی که دیگران را دوست دارد و به آنها کمک میکند مهربان است. کسی که دست و پایش سالم نیست، کسی که دست و پایش سالم نیست به بچه ای که 2 سے ہفتے سن دارد، وہ بچہ جو 2 یا 3 ہفتے کی عمر رکھتا ہے نوزاد میگویند. نابینا کسی است که نمیبیند. ناشنوا کسی است که نمیشنود. اسم دیگر نابینا، نابینا کا دوسرا نام کور. اسم دیگر نابینا کور و اسم دیگر ناشنوا سارس کر. بھلے یعنی کیا مطلب ہوا؟ نابینا کا دوسرا نام کور اور ناشنوا کا دوسرا نام کارس. برای تصویر جمله بگویید آفرین زهرا. بله کوه چشمه در کوه وجود دارد و ما چشم داریم. بله سین 3 تا دندانه دارد و انسان و حیوان دندان دارد. پارچ و 7 دسته پارچه دارد و دسته دارد و من دست دارم. بله درخت ریشه دارد و ریشه انسان دارد ریشه و دارد. ریشه دارد. صندلی پایه دارد و ما پا داریم. گاو شاخ دارد، درخت شاخه دارد. چه کسی بله متن چه کسی میخواند؟ بله بسم چه کسی بفرمایید. آپ پڑھ لیں. بدن انسان قسمت ہے گوناگونی مانند پوست گوشت خون. یہ کم بلند حرف بزنی صدا خیلی ضعیف بس بولے ناس فاطمے میں. میرے یہ کم بلند. بدن انسان قسمت ہے گوناگونی مانند پوست گوشت مانند پوست گوشت خون استخوان وغیرہ دارد. انسان کا بدن طرح طرح کے مختلف پارٹس جیسے کہ اسکن، گوشت، خون اور ہڈیاں وغیرہ رکھتا ہے. رنگ پوست انسان ہاں گناگون است. انسان کے اسکن کا کلر طرح طرح کا ہے. بعضی انسان ہاں زرد پوست ہستن. کچھ انسانوں کی اسکن زرد بعض انسانوں کی اسکن پیلی ہے یعنی زرد پوست ہیں. بعض انسان زرد پوست یعنی گندمی کلر کے نہ زرد پیلے ہوتے ہیں. یوروپ یہ انگلینڈ وغیرہ والا کے ہوتے ہیں نا، نہیں تو گورے ہوتے ہیں. زرد پوست بھی ہوتے ہیں زرد سے کلر کا. بھلے فرمائیں. بعضی سیاہ پوست، بعض بلیک، بعض کچھ بلیک اسکن کے، برقی سرخ پوست اور کچھ امریکی لوگ جیسے سرخ پوست یعنی ریڈ اسکن والے، وہ بعض دیگر سفید پوست ہیں اور بعض دوسرے سفید اسکن والے ہیں. اور کچھ بعض دیگر اور کچھ لوگ سفید کچھ اسکن والے دوسرے ہیں. لوگ سفید اسکن والے انگلینڈ وغیرہ والے گورے. بھلے ما به وسیله پوست گرمی، سردی، زبری و نرمی را احساس میکنیم. ہم اسکن کے ذریعے گرمی، سردی اور سختی اور نرمی کا احساس کرتے ہیں. در بدن انسان یہ کیا ہے؟ بیش از 20 عدد استخوان وجود دارد. انسان کے بدن میں 200 سے زیادہ ہڈیاں
ہوتی ہیں وجود رکھتی ہیں، استخوانها بسیار محکم وجود دارا هستند نہیں رکھتی. در بدن انسان کے بدن میں بیش از 200 عدد استخوان وجود دارا، 200 ہڈیوں سے زیادہ موجود ہیں. موجود ہیں. استخوانها بسیار محکم ہستند، ہڈیاں بہت مضبوط ہوتی ہیں. محکم ترین و بلند ترین استخوان بدن انسان استخوان ران است، یعنی سب سے بڑی اور مضبوط ہڈی انسان کے بدن کی ران کی ہڈی ہے. محکم ترین اور بلند ترین استخوان بدن انسان کے بدن کی سب سے لمبی اور سب سے مضبوط ہڈی استخوان ران است، ران کی ہڈی ہے. در بدن انسان کے بدن میں 2 چشم برائے دیدن، 2 آنکھ دیکھنے کے لیے، و 2 گوش برائے شنیدن، 2 کان سننے کے لیے وجود دارد موجود ہے. بعضی از مردم چشم ہایشان ضعیف است، کچھ لوگوں کی آنکھیں کمزور بلے در بدن ہیں. انسان 2 چشم برائے دیدن، 2 آنکھیں دیکھنے کے لیے، وہ 2 گوش برائے شنیدن اور 2 کان سننے کے لیے موجود ہیں. بعضی از مردوں، بعض لوگ چشمۂ شان ضعیف است، ان کی آنکھیں کمزور ہیں. وہ خوب نمی بینن، یعنی اچھے سے نہیں دیکھ پاتے. اچھے سے نہیں دیکھتے. آنہا برائے بہتر دیدن، وہ لوگ بہتر دیکھنے کے لیے اب اینک استفادہ میکنند، اینک یعنی چشمے کا اینک یوز استعمال کرتے ہیں. کرتے ہیں. برخی یعنی بازی، بے وسیلے با. پہلے بھی فرمائیں. ما از بینی علاوه بر نفس نفس کشیدن، کشیدن، بو غذاها، نفس کشیدن، بو غذاها، گلها، عطرها و وغیرہ را احساس میکنیم. ہم ناک کے ذریعے سانس لینے کے علاوہ بھلے بوئی غذا، گلہا، عطرہا وغیرہ کان میں عطر اور پھولوں کی خوشبو کا احساس کرتے ہیں. بے وسیلے میں زبان حرف میزنیم، اور زبان کے ذریعے سے بولتے ہیں. کون بولتے ہیں؟ ہم تو کہیے ہم زبان کے ذریعے سے بولتے ہیں. وطعم و مزے خوردنی ہا مانند شیرین بودن اصل، شور بودن نمک، تون بودن فلفل و ترش بودن بازی از میوه ها را احساس میکنیم. اور زبان کے ذریعے سے کھانے کی چیزوں کا مانندے جیسے کہ میٹھی شہد اور شور بودن نمک اور کھٹے نمک، توند نہ تیکھے نہ مرچ، یعنی تیز نمک، نہ تیز نمک کہاں ہے تیز نمک؟ تون بودن فلفل نگاہ کنید اینطوری انجا نگاہ کنید. وہ طعام و مزے خوردنیہا، کھانے پینے کی چیزوں کے ذائقے کو، جیسے شہد کے میٹھے ہونے کو، شہد کی مٹھاس، نمک کے نمکین ہونے کو، مرچوں کے تیز ہونے کو، اور بعض پھلوں کے کھٹا ہونے کو ہم محسوس کرتے ہیں. یعنی کھانے پینے چیزوں ہم زبان کے ذریعے سے بولتے ہیں اور کھانے پینے کی چیزوں کا ذائقہ کا احساس کرتے ہیں. کھانے پینے کی چیزیں جیسے شہد کا میٹھا ہونا، نمک کا نمکین ہونا. بھلے بھی فرمائیں. احساس کرتے. آگا پھر سے پڑھیں. بھلے آپ آگا تھوڑا سا نیچے کریے اسکرین. بے وسیلے یہ زبان ہاتھ میں زنیم، زبان کے ذریعے سے ہم بولتے ہیں. وہ طعم و مزے یہ خوردنی ہا مانند شیرینی بودن اصل، شور بودن نمک، شیرین بودن اصل، شور بودن نمک، تند بودن فلفل و ترش بودن بازی از میوه ها را حس میکنیم. ہم زبان کے ذریعے سے بولتے ہیں اور کھانے پینے کی چیزوں کا مزہ جیسے کہ شہد کے میٹھے پن اور نمک کی تیزی، نمک کے نمکین اور مرچے کی تیزی اور بعض پھلوں کے کھٹا ہونے کا احساس کرتے ہیں. در بدن ما اعضاء دیگری ہم وجود دارد، ہمارے بدن میں اور بھی پارٹس موجود ہوتے ہیں. مانند قلب، جیسے کہ نہ در بدن ماں، ہمارے بدن میں اعضاء دیگری دوسرے پارٹس بھی
دو اعضاء دیگر یہاں موجود ہے، دوسرے پارٹس بھی موجود ہیں مانند قلب جیسے کہ دل کے بے وسیلہ خون بھی ہمیں چاہیے بدن میں رسد، قلب کے ذریعے سے خون ہر ایک جگہ پہ پہنچتا ہے۔ پا کی بے وسیلے آن راہ میں رویم، پا جیسے کہ پیر کے جس کے ذریعے سے، پیر کی جس کے ذریعے سے راستہ چلتے ہیں۔ وہ دست کی بے وسیلہ آن می نویسیم، ہاتھ کی جس کے ذریعے سے ہم لکھتے ہیں۔ غزہ کی می خوریم و وسائل را برمی داریم، اور چیزوں کو ہم اٹھاتے ہیں، کھاتے ہیں اور چیزوں کو اٹھاتے ہیں۔ بله متوجه شدید لطفاً پاسخ دهید. پوست انسان ها چه رنگ است؟ پوست انسان ها گوناگون است. بعضی از انسان ها سرخ پوست هستند، بعضی ها زرد پوست وغیره. بلندترین استخوان بدن کدام است؟ بلندترین استخوان بدن استخوان ران است. بینی برای چیست؟ بینی برای نفس کشیدن است. بله آقا. چرا بعضی از انسان ها از عینک استفاده می کنند؟ کیوں بعض لوگ عینک یوز کرتے ہیں؟ کس کو اس سے مائک ٹکرائی؟ ایثار فاطمه هستند. ایثار فاطمه که مایک سے آواز ٹکرائی تھی وہ بفرمائید دوستان. چرا بعضی از انسان از عینک استفاده می کنند؟ چشم هایشان ضعیف است. چرا تحسین فاطمه از عینک استفاده می کنند؟ چون چشمم را ضعیف است. بله چشمهای تحسین فاطمه چه کسانی از شما از عینک استفاده می کنند؟ چه کسانی از شما، آپ میں سے کون از شما هم از عینک استفاده می کنید؟ این دخترها، بیشتر دخترها از عینک استفاده می کنند. بله انسان از زبان برای چه کارهایی استفاده می کند؟ انسان زبان کا کس کاموں میں یوز کرتا ہے؟ خیلی خوب. انسان به وسیله پوست چه چیزهایی را احساس می کند؟ انسان به وسیله نرمی احساس کنید. انسان به وسیله پاها و دستهایش چه کار می کند؟ انسان به وسیله می رود و دست متوجه هستید دوستان؟ بله آقا. خیلی خوب. این درس تمام شد دوستان. حتما دوستان چه کار میکنید؟ بله کتاب کار بنویسید. حرف زدن مضارع اخباری، حرف میزنم حرف میزنی. احساس میکند یا حس میکند دونوں ایک ہی بات ہے. اس کے ساتھ را آئے گا، اس کے ساتھ را آئے گا. بله نرمی را احساس میکنیم. با زبان حرف میزنیم. با یعنی به وسیله یہ. متوجه شدید دوستان؟ تو دوستان وقت هم تمام شد. بله انشاءالله دوستان حتما کتاب کار بنویسید، درس مطالعه کنید و در آخر دوباره دوستان دعا میکنیم برای نشاط فاطمه و پدر سما فاطمه رضوی و دیگر کسانی که مریض هستند. برای همه یہ مریض ها دعا کنیم انشاءالله خدا به حق حضرت زهرا علیه السلام به آنها شفا بدهد انشاءالله. و بله بله همه یہ شیعه های جهان را، شیعیان جهان را بله حفظ کند انشاءالله و ظالمین و مستکبرین را نابود کند انشاءالله خدا به زودی. بله دوستان بله حتما دوستان بعد از این کلاس که شما نشستید 5 مرتبه آیه اما یجیب را تلاوت کنید و
دعا کنید برای پیروزی بله شیعیان و مسلمان ها و برای سلامتی مریض ها، خصوصا پدر سما فاطمه. انشاءاللہ دوستان دعا کنید حتما. خدا انشاءاللہ به مریض های شما هم شفا بدهد و انشاءاللہ خداوند دعاهای شما را قبول کند. و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین. اللهم صل علی محمد و آل محمد. انشاءاللہ دوستان موفق و مؤید باشید، مراقب خودتان باشید. خدا نگهدار شما. خدا حافظ شما دوستان.